سلام و درود خدمت تک تک پابرکاوای عزیز. خیلیاتون گفته بود که استفاده از فولیکش و باز کردن و سرویس کردن انواع توپی تنه ها رو براتون بذارم. امروز تو این ویدیو میخوام کامل همه رو براتون بذارم. و این توپی تنه ها مدل‌های خیلی مختلفی دارن که تو یه سری از ویدیوها دیگه گفتم، اگه خاطرتون باشه لینکش رو براتون این بالا میذارم، که یه مدل توپی تنه هم هست که ساچمه‌ایه و کل میل و اینا هم جدا میشه، که باز هم برای تعویض اون و سرویس اون باز هم شما به استفاده از فولیکش نیاز داری. حالا فولیکش چیه؟ فولیکش این قطعه است که توی سایزهای خیلی مختلفی تو بازار عرضه میشه. باید سایز دوچرخه و طبقامی خودتون و توپی تنتون رو بدونید که باید از چه فولیکشی استفاده کنید. توپی ها عمدتاً 3 مدل هستن: توپی های معمولی، توپی های هالوتک و توپی هایی که شفتن، که باز هم ویدیوشو قبلا گذاشتم که این بالا براتون میذارم که میتونید استفاده کنید. پس تا پایان ویدیو همراه هم باشید، یه ویدیو استثنایی در انتظارته. خب دوستان، قبل از اینکه برم سراغ بحث اصلی، ممنون میشم اگه این ویدیو رو لایک نکردی یه لایک خوشگل بکوب روش، و اگرم از اکسپلور میاد حتما پیج ما رو سابسکرایب کن. این پیج مختص به شخص یه گشت داخل پیج هم بزنید یه چیزایی پیدا میکنید که به عمرت ندیدی. خب میریم سراغ بحث اصلی. ما توپی تنه های خیلی متفاوتی داریم که لینکش قبلا براتون گفتم، تو این بالا براتون گذاشته بودم که میتونید ازش استفاده بکنید. توپی تنه های بچگونه عمدتاً این شکلی نیستن. توپی تنه های ساچمن یه میل چهارگوش یا میل گرد میزنن که میل های گرد نیازی به فولیکش ندارن و یه خار دارن زامن در اونو بکشید شما در میاد، هیچ نیازی ندارن واقعا. ولی توی توپی تنه های چهارگوش ما عمدتاً قامه هایی داریم که این قامه ها داخلش به این صورت رزوه است، خب، و شما فولیکش رو میذارید و در میارید. حالا خود فولیکش چیه؟ فولیکش این مدله. خب خیلی ساده، ببین اینجا رو هرچی بیشتر فشار میدن یه زامن داخلش در میاد و قامه و طبق رو به سمت عقب میکشونه. حالا اگر شما توی عمدتاً دوچرخه هایی که دارید توی بازار سوار میشید، عمدتاً توپی ها تنه های خیلی معمولی دارن استفاده میکنن. حالا این مثلا به عنوان مثال توپی تنه برای حالت مربعیه و این توپی تنه برای طبقامی اسرم داره به کار میره که دقت کنید داخلش کاملا ستاره‌ای هست و روی این سوار میشه. مهمه که توپی تنتون به قامتون بخوره. خاصی تعویض کنید باید نمونه قبلی رو ببرید بازار یا عکس بفرستید واسه همکارای عزیز که نمونه دقیق رو براتون بفرستن، خدای نکنه چیزی براتون نفرستن که به قامش نخوره. حالا این قطعه چیه؟ این قطعه برای توپی تنه های هالوتکه. خب یعنی اگه شما این قطعه رو روی توپی تنه هالوتک بزنید اصلا به شما نمیکشدش بیرون، چون فایده ای نداره. اون یه قسمت گرد داره، خب، که روی این سوار میشه، خب، و با کمک این شما میتونید توپی تنه های هالوتک رو هم بکشید بیرون. قیمت این قطعه هم فوق العاده ناچیزه. قیمتش حدوداً 500 تومان تا 600 تومان. شما میتونید یه دونه فولیکش بگیرید که الان ببینید این برند توپری است، خب، که نیاز من کارگاهی رو داره برطرف میکنه. خیلی مهمه نیاز من کارگاهی. شما که داخل خونه میخواید دوچرخه رو سرویس کنی که دیگه واقعا میتونید 10 سال ازش استفاده بکنید. خب میریم سراغ باز کردن. دوستی خیلی جالب من گفت آقا طبقامی من پیچ نداره. اونایی که پیچ ندارن فقط طبقامی مثل شیمانو 105 و طبقامی کورسی و اینا که این سمتش اصلا پیچ نداره و پیچش این سمته. شما که بازش کنی شفت با این قسمت تقریبا میشه گفت یک پارچه است که باز و وصل کردنش یه سری آچاره خیلی خاصی میخواد، ولی پیچ این سمته که باز کنی خیلی راحت توپی تنه میفته بیرون و مشابه همون کلیپی که قبلا بهتون گفتم توپی تنه شفت و تو پیج براتون گذاشتم. شما اینو دارم خطاب با اون دوستی میگم که میگه مال من پیچ نداره. نگاه کنید اینجا یه دونه درپوش داره. این درپوش رو خیلی راحت باز میکنید. اینجا شما یه دونه بوکس میندازید، خیلی ساده. دقت کرده باشه این پیچ رو من در آوردم. این پیچ تو چند تا مدل مختلف داره تو بازار عرضه میشه. یه سریاشون آلن 8 میخوره، خب، و اینجوری بوکس 14 روش سوار نمیشه. حالا میریم سراغ قسمت فولیکش. دقت کرده باشید من قسمت هالوتک رو در میارم. چرا؟ چون این توپی معمولیه. رزوه های داخل به دوستان نشون میدید. دوستان رزوه های داخل رو نگاه کنید. شما اگر فولیکش قامه
نامرغوب استفاده بکنید، وقتی که دارید این رو این قسمت قرار میدید باعث میشه که کل رزوه ها رو له کنه و در نهایت طبق و قامه رو به عقب نکشونه و آسیب میزنید. خیلی حواستون باشه موقع جا زدن این دنده به دنده نیفته. خب من آچار فولیکش آچارهای مختلفی میخوره دوستان. ببینم برای خودش. خب من واسه اینکه بتونم فشار بیشتر بیارم، این مثل که خیلی وقت باز نشده. این دوچرخه ترمز هیدرولیک دیسک نیست دوستان. دوستان که دوچرخه ترمز هیدرولیک دیسک دارن سعی کنه حتی الامکان دوچرخه رو برعکس نکنه. مستقیم فشار بهش میارید. دوستان این توپیتن خیلی وقت بود باز نشده بود، یه ظرف بهش فشار بیشتری آوردیم و شما این قسمت رو وقتی باز میکنی فشار میدی، این باعث میشه که کامل طبق رو بکشه بیرون. اون سمتم قامه هم به همین صورت. بعدش شما فولیکش رو در میاری، خب طبق رو میذاری کنار و میری سراغ اون سمت. اون سمت هم در میاری. تعویض قامه رو هم قبلا تو ویدیو گفتم، نزدیک پارسال بود فکر میکنم، ویدیوشو گذاشتم براتون. دوباره فولیکش رو این قسمت قرار میدین. مراقب باشه دنده به دنده نیفته. 1000 بار میگم چون خیلی دوستان آسیب میزنم دوچرخه، مراقب نیستن. با آچار 14 یا حالا فولیکشتون هر آچاری که میخوره شما این قسمت رو فشار میدید. به همین صورت دوستان نگاه کنید. اگر میبینید یه نکته رو بهتون بگم، حتما خیلی دوستان اصلا بهش توجه نمیکنن. بعضی اوقات شما میبینید مهره قامه یا مهره طبق شل شده، خب و طبق مخصوصا متاسفانه واسه بچه‌ها خرج الکی میتراشن واسه والدین. شما میبینید که مهره طبق یا مهره قامه شل شده، این قامه به این صورت این قسمت شل میشه، انقدر داخل این 4 گوش ضربه میزنه که دقت کرده باشید توی این 4 گوش کاملا گرد میشه. دوستان وقتی که این گرد بشه هیچ کار دیگه نمیشه کرد، این باید تعویض شه. خب یعنی سعی کنید اگر کوچکترین لقی توی دوچرختون احساس میکنید حتما بهش رسیدگی بکنید که آسیب خیلی بیشتری نزنه و خدا نکنه تو هزینه بیشتری نیفتید. خب میریم سراغ این. شما برای باز کردن توپی های تنه بولبورینگی نیاز به آچار 1000 خاری دارید. آچار من زیاد تمیز نیست ولی خب بهتر از این چیه. شما آچار رو وارد میکنید و به سمت خب دوچرخه رو محکم نگه میده یا میخوابون دوچرخه رو زمین، فرقی نداره، هر جور راحتید. به سمت اینور ضربه میزنید. ضربه که میزنید اینور شل میشه، فرق نداره از اون ور بخواد شروع کنید یا اونور، ولی هر دو طرف باید باز شن. خب دوستان حواستون باشه خلاف جهت رکاب زدن، خب شما اینو شلش نکنید چون برعکس صفر میشه. این دقیقا در جهت رکاب زدن یا در جهت عقربه های ساعت شل میشه. توپ خیلی وقت سرویس نشده. متاسفانه دوچرخه رو بردن کارواش. این وقتی این کارواش چه بلایی به سر اینجا میاد. حالا فکر کن داخل ساچماش الان چه خبره.
این سمت هم این سمت هم در پوشش هست. خب دوستان، این لایه محافظ رو که بهتون اینجا نشون دارم داخل توپیتنه های شفت هم هست، توی توپیتنه های پرسفیت هم هست. هر توپیتنه که میبینید یه لایه محافظ داره که آب بارون داخلش نره. دقت کنید، این الان داخلش کامل بولبرینگاش مشخصه. اگر داخلش آب بارون رفته باشه، خب این الان بولبرینگا کامل یه حالت خاکستری به خودشون میگیرن. حالا میتونید با اسپری W40، اگرم اسپری W40 میگید دوستان، W40 که داخل ایرانن همشون از دم فیکن. من اینکه آشنا داشته باشی براتون بفرستم اصلی ها رو. اینا که فیکن همشون گازوئیل و متصل قطعه رو میترکونه. شما اگرم W40 فیک گرفتی حتما داخل اینو باهاش تمیز کن و بعدش با فشار باد یه کار کن که کل W40 از روش پاک بشه. هرچند که همش پاک نمیشه، ولی اگه باد نگیره اون گریسی هم که میزنی بیفایده است. خیلی ساده، شما روش رو گریس میزنی، حالا این نیازی به گریس نداشت ولی ما گریسش رو تمدید میکنیم. این درپوشی بود که روش باسته میشه دوستان. ناکن این قسمت یه رزوه داره، این قسمت هم همینطور. دوباره درپوش رو روش قرار میدیم. این سمتش هم خواستید در بیارید شما، این کاری هم که بهتون میگم اصولی نیست ولی دوستان همیشه یه گیره همراهشون هست، یه تراشکارای عزیز دارن، مکانیکای عزیز. ببری این قسمت بذاری اینجا رو یه ضربه با چکش بزنی، این درپوش اینجا دقیقا مثل همین در میاد و شما دسترسی بولبرینگای این طرف هم داری و خیلی ساده دوباره میتونی جا بزنی. فقط و فقط حواستون باشه اینجا ال و R داره. خب وقتی درپوش بزرگتر انداختی اینور، نه یا برعکسش کن بنداز اینور. خب به چقدر همخونی پیدا نمی‌کنی چون طول عرض اینا با هم دیگه متفاوتن. این قسمت بخواد طبق بزرگتره، شما سعی کن حواست به این ال و R باشه و دوباره درست توپی رو جا بزنی که این خود که سر ته نباشه، که اگه سر ته کنی طبق میاد میچسبه به تنه و حسابی کارت در میاد. دوباره باید همه رو باز کنید و درستش بکنید. خب دوستان، بستنش هم که دیگه همتون در جریانید دیگه. شما اینو میذاری روش، خب و خلاف جهت عقربه ساعت میچرخونی، این سفت میشه. اون سمت در پوشش هم میذاری، سعی کن سفتش بکنید. بعد دوباره طبق و قامه رو هم میذارید روش به این صورت و پیچ رو هم میبندید. من از اونجایی که تایم شما به شدت برام با ارزشه نمیخوام وقتو بگم، یه دقیقاً همون چیزی که باز کردید همونطور هم ببندید. و همین سادگی. سوال چیزی هم داشتید تو کامنت بپرس تا هم خودم و هم اساتید بزرگوار دیگه که کلیپو دارن نگاه میکنن بهتون جواب بدم. مرسی، تا ویدیو بعدی بدرود.